روغندار نمیدیدیم که بالاخره هوای مشتری هم داریم یه ساعت فکر قلب و Head on legs after cooking. After cooking 1 day. این الان که دارم میذارم این دل و جگر گوساله است که از طریق با گوجه و پیاز سبت داده میشه، سرخ میشه، اینطوری هم میشه جدا سرو کرد، هم میشه با این مخلوط کرد. نه پر روغن نه، معمولا خب زیاد روغندار نمیدیدیم که بالاخره هوای مشتری هم داریم یه ساعت فکر قلب و This would also cook Russia and Scotland. It's a Scottish food and Iranian food. این دلجگر بود، این باریشکا که هم جوال خطرناکه این پاس اشتباه به کارنس استقلال بده حسینی موزن پرسپولیس یکی جلو میافته وقتی میبینیم صحنه های یه کنترل یه ضربه که در گوشه دروازه استقلال قرار گرفت پرسپولیس یک وقتی جلو افتاد خواسته بود واقعا کار خسته گلزنی به استقلال بنابراین من فکر میکنم دید داور خیلی بد بوده. خب داور دید نداشتون پشت سرده بود ولی اینجا دیگه باید دخالت بکنه دیگه، اگه میخواد نکنه بعد چیکار میخوام بکنم با این زمین؟ به نظر من میگم هر کدومی شما دقت بکنید، من میگم بازیکن 26 هست دقیقه فکر کنم شرط که نباید ادامه اون همه نظر آقای فندایی نظر بقیه کارشناسان نبود و من خدمت رو سوال کرد بکنم در جمعی اشکالات داشت، اما در مورد This is mix of something from the belly of cow.
باش. مخلوط و بادل جگر یه قیمته، فقط بروشه خالی 80 تومن. هم مخلوط بشه. دو تا جگر سه تا بارشگاه. یه سه پرسی. خدا نگهدار. قربان شما. خوش اومدید.